قسمت اول که الگو سازیش بود رو براتون گذاشتم، اگر ندیدین لینکش رو توی دیسکریپشن یا کپشن میذارم، بریم ببینین. اینجا قسمت دوم دوخت بارونی چرمی ماست و ادامه کاره. نگاه کنین، من البته این رو به صورت یه پست کاملا براتون گذاشتم. حالا اگر اون پست رو ندیدی اینجا به صورت سریع توضیح میدم که متوجه بشین. اولا که ما همیشه میگیم الگوی روی و آسترمون باید عین هم باشه. خب دوم از این که سعی میکنیم تا جایی که میشه تعداد برش هامون توی آستر کم باشه. هرچی تعداد برش تو آستر کمتر باشه راحته، چون آستر پارچه‌ای نیست که خیلی کش بیاد. هر برشی که شما میدین یه مقدار راحتی کار رو میگیرید ازش. خب بعد نکته بعدی این که توی همچین الگوهایی که الگو برجسته میشه، من اول الگو رو جدا میکنم، بعد دگمه خورش رو میدم. بعد اگر یقه انگلیسی داره طراحی میکنم، هر یقه‌ای که داره، پس از قسمت این برش عصایش جدا کردم، دگمه خور رو اضافه کردم. چقدر دگمه خور میدید؟ از 3-4 سانت شروع میکنید بچه‌ها، چون لباس ضخیمه. 4 تا 6 سانت میتونید دگمه خور بدید، بسته به اینکه مدل دگمتون چیه هم تاثیر داره. پس دگمه خور رو از ابتدای کار تا انتهای کار دادم و چسب زدم. این شد الگوی روی من. ببینید برای اینکه خیلی آسترم هم برش نخوره، این دوتا تیکه رو قاعدتا این همیشه که این برش رو نداریم، خب به هم دیگه چسبوندم و پوستیش کردم برای آستری، به خاطر اینکه تعداد برش هم کم بشه دیگه توی آستری. این دوتا چون هیچ فاصله ای هم با هم نداشتن، خیلی راحت چسبید و پوستیش کردم. الان نگاه کنیم، من 2 تا الگو دارم برای آستری. یه دونه این الگو که شامل تیکه 2 و 3 چسبیده به هم، و یه دونه هم این الگو کاملا بچه‌ها پوستی شده، گذاشتمش رو قسمت جلوی کار، با دگمه خور پوستیش کرد. این 2 تا تیکه رو الان میخوام بهتون بگم باید چیکار کنیم. این 2 تا تیکه الان برای من باید هم آستر بشه هم سجاف. خب سجاف رو ببینین چه جوری مشخص میکنم. از قسمت سرشونه کار به اندازه 6-7 سانت میاید داخل، 6-7 سانت میام داخل به این شکل. خب از قسمت پایین کارم همینطور، از قسمت دگمه خور به بعد میام داخل. از دگمه خور یعنی شروع میکنم حساب کردن و خطش رو تا پایین کار میکشم به این شکل. میخوام قسمت سجاف رو از قسمت آستری جدا بکنم. سجاف رو ما کامل نمیدیم که، کمتر میدیم دیگه، بقیهش رو باید آستری بدیم. خب و همینطور میام تا بالا تقریبا. خب و این قسمتش رو، قسمت انتهاییش رو ببین به این حالت هلالش میکنم. هم میتونید با خطکش هلال کنید، هم به این شکل. الان اینجا میشه، اینجا خیلی سجاف من و اینجا میشه آستر من. اینو باید جدا بکنم. براتون مفصلم توضیح دادم توی پست قبل، لینکش هم میذارم تو دیسکریپشن اگر کسی ندیده بدونه که چرا با این کار رو انجام میده. این قسمت سجاف رو جدا میکنم، قسمت آستر رو ازش جدا میکنم. خب آستری من به اندازه کافی هست. خب و دیگه از کمر برشش نمیدم. هر چی برش تو آستری کمتر باشه بچه‌ها بهتره. فقط رویم چون پارچم کمه از کمر اومدم برش دادم دیگه، پس دیگه لزومی نداره که آسترم رو هم برش بدم، مجبورم سجافم رو هم از کمر برش بدم چون پارچم کمه. خب این میشه الان سجاف من که باز میام از کمر برشش میدم، به خاطر اینکه پارچم کمه مثل رویم از اینجا برشش میدم میذارم کنار. اینجا هم می‌نویسم سجاف، اینجا هم دگمه خور نوشته دیگه. اینو میذارم کنار. میام سراغ این تیکه بچه‌ها. این تیکه رو ببینین، میارم میذارم کنار این تیکه. نگاه کنین، بهتونم گفتم توی اون پست مفصل توضیح دادم که ما ساسون ها رو بچه‌ها، ساسون های زیر سینه رو میتونیم حذف کنیم تو آستری، نداشته باشیم، هیچ مشکلی برامون پیش نمیاد. یه مقدار آستریمون گشادتر میشه. خب اونجا الگومون کوچیک‌تر بود، اینجا الگومون بزرگتره، بهتر میتونید ببینید. از خط باسم به پایین که هیچی صافه و من که راحت میتونم بیارم بچسبونم بذارمش این تیکه رو کنار این راحت، برای اینکه میخوام این درز حذف بشه. میام این قسمت ببینید میرسم به قسمت سینه و بعد قسمت بالایی کار. میبینید این قسمت پنس رو هم حذف میکنم، یعنی جزو آسترین در نظر میگیرم. قسمت سینه کار رو ببینیم، من میام یه چسب میزنم. خب
الان باید این کامل از بین بره دیگه، من نمیتونم این قسمت اضافه کنم به آسترم که. هم میتونید یه پنس کمفور به این بزرگی بگیرید اینجا، هم بهتون توضیح دادم توی اون پست. ببینید میام از اینجا یه برش میدم توی این قسمت کوچیک آستری، تو قسمتی از آستری که کنار سجافه. بعد این تیکه رو بچه ها میچرخونم. ببینید این کامل باید تا اینجا بیاد و بعد این تیکه رو ببینید به این حالت میچرخونم، میارم میذارم کنار این. درست شد؟ یعنی یه دونه پنس اینجا برای من به وجود میاد. خب یه لقی هم داشتم دیگه، اون لقی هم در نظر نمیگیرم. یه لقی ماهیچه‌ای اینجا داشتیم، اونم در نظر نمیگیرم به این شکل. فقط میارم اینجا رو به این حالت یه کاری میکنم که این قسمت بسته بشه و قسمت آسترم تو قسمت حلقه اضافه‌ای نداشته باشه و یه همچین پنس کوچولویی به من میده. این پنس کوچولو رو هم وقتی که آسترم در آوردم دوخت میزنم قبل از اینکه بخوام به سجاف وصلش بکنم. به جای اینکه یه پنس کنفر بزرگ در بیارم، یه پنس کوچولوی این قسمت در میارم که وقتی میخوام به سجافم وصل بکنم این رو حذفش بتونم بکنم. اینم شد از الگوی آسترمون که کنار سجافمون. برای قسمت پشتم بچه‌ها لازم نیست به همون تعداد برش بدین، کافیه که همون برش فقط یه دونه عصایی که داره رو بدیم، اون دوتایی که کنارش برش دادیم رو حذف کنید، مثل الان جلو که یکی کردم یکی کنید. بچه‌ها دو تا نکته راجع به برش چرم هست. نکته اول این که شما نمیتونید چرم رو سنجاق بزنید. من یه دو تا سنجاق فقط توی قسمتی که میدونم دور ریز میشه زاپاس دوخته زدم، چون هر سنجاقی که روی چرم بزنید شما ردش میمونه، پس موقعی برش سنجاق نمیتونید بزنید. هم میتونید از این وزنه های برش استفاده کنید که بیرون تو خرازی ها هست، هم مثل من سنگ. ببینید اصلا این سنگای مرمر میاریم میشورینش تمیزش میکنیم، بیرونم پره، توی هر ساختمون سازی که برین هست، هزینه هم نمیخواد بکنید. میام الگوم رو با سنگ میذارم روی چرمم. چرم من بچه از این چرماییه که خودش بهش لایی هست. اینا چرمای خشکتری هستن تا یه سری از چرما هستن که لایی ندارن، لایی کوبی نشدن. اینا چرمای نرمتری هستن و کش میان. چرم من اصلا کش نمیاد به خاطر لایی که از پشت خورده. تیکه تیکه ببینید اول میچینم همه تیکه هامون، چون مخصوصا پارچه من 2 تا تیکه است بچه ها. همه رو میچینم، حواستون باشه. حالا قسمت کمر من که برش خورده که 1 سانت زاپاس دوخت میذارم، اما پایین کار، هم پایین آستین هم پایین کار باید 3 سانت حداقل 3 تا 4 سانت زاپاس دوخت بذارید، این یادتون نره. نکته دیگه راستاشه که حواستون باشه، راستاشو در نظر بگیرید. تیکه ها رو بچینین، مطمئن بشید که پارچتون کافیه، اندازه است، بعد شروع به برش بکنی همه تیکه ها رو که چیدین. حالا من برای خودم چون دارم میذارم توی پهلو هم 1 سانت زاپاس دوخت میذارم، اما شما اگه برای خودتون نیست یا برای مشتری اولین بار میذارین 2 سانت زاپاس دوخت بذارید. تیکه ها رو چیدم، دورش رو ببینین تیکه تیکه سنگ میذارم، دورش رو قشنگ صابون میکشم به این شکل و نقاطی مثل نقطه سینه‌ش رو، باسنش رو، کمرش رو حتما مشخص کنید که بعدا موقع دوخت به مشکل بر نخورید. من دور تا دور کار رو 1 سانت زاپاس دوخت میذارم و برشم رو میدم. تا من اینا رو برش میدم بعد بهتون بگم که باید حالا چی کار بکنید. خب بچه یادتون باشه چون وقتی بعضی از این تیکه های برش خورده رو، برش های پهلو رو جدا که میکنیم دیگه تشخیصش ممکنه براتون سخت باشه، یا حتما روش بنویسیم، مثلا مینویسم 2 پشت، خب، یا حتما از این گیره های، چون سوزن نمیتونیم بزنیم، از این گیره های پارچه بگیرین، الگو رو فعلا تا زمان دوخت به این حالت بهش وصل بکنید که گمش نکنید. بعد وقتی که دیگه که به هم وصل بکنید رو کارتون راحت تر میشه، اشتباه نکنید. اون تیکه های برش خورده رو کافیه که به این حالت حواستون باشه. بچه چه نوع چرمی بگیرید؟ چرم انواع مختلف داره. چرم داریم که مثل مال من پشتش لای کوبی شده، خشک، چرمایی داریم که نرمه
کش میاد، اینا دیگه کاملا سلیقه‌ایه. فقط اگر چرم رو بتونید حضوری بگیرید خیلی بهتره، چون که ممکنه احتمال اینکه چرم مونده باشه هست. چرمایی که میمونه مثلا پارسال بوده و بهتون ممکنه بخوان بفروشن، این چرما احتمال اینکه چون توی جایی مثلا ممکنه گرمی بوده باشه و از بین رفته باشه هست. خب وقتی میرید چرم بخرید کافیه که یه گوشه ای از چرمتون رو به این حالت میگیرید میکشید. حالا من کش نمیاد، چرمای نرم بکشید، اگر چرم برگشت به حالت اول چرم خوب و تازه‌ای، اما اگر که بکشید و همجور بمونه و ول بشه چرم خوبی نیست، اونو نخرید. اینم روش امتحان خریدن چرم. این تیکه هارم که میبینید گیره میزنه. خب بچه ها، من چون تیکه ها برش از کمر بود پایینشون رو 3 سانت زاپاس نذاشتم. تنها تیکه ای که الان احتیاج داره که 3 سانت پایینش زاپاس بگیره تیکه سجاف جلومه. پایین سجاف ببینید 3 سانت پایینش رو حتما زاپاس دوخت بذارید. بالاش رو هم مشخص کنید. ببینید اگه بردارم نمیدونم که بالا پایینش کدوم وره. به این حالت روشم می‌نویسم سجاف و 3 سانت پایینش رو حتما زاپاس میذارم. دوباره اینم با گیره بچه ها وصلش میکنم. میتونید اگر نخواستین گیرم بزنید به قسمت زاپاس دوختش، به این قسمتی که زاپاس دوخته اگر سنجاق بزنید مشکلی پیش نمیاد، چون دوباره اون میره تو دیگه. به این حالت اینم مشخص کردم. حتما تیکه های پایین رو بچه ها پایین کار رو 3 سانت زاپاس دوخت بذارید. خب بچه یه نکته، من الان آستینم ببینین در نمیاد، قد آستینم جواب نمیده. به اینجا چیکار میکنم؟ یه مقدار از آستینم، از پایین آستینم به اندازه 9 سانت برش میدم. این برش رو جدا در میارم و روش رو هم دوخت میزنم مثل یه مدل بشه که کمبود آستینم رو به این ترتیب بتونم جبران بکنم. به این حالت میارم میذارم اینجا. 3 سانت اضافه دوختم رو، زاپاس دوختم رو از این میذارم، از این 1 سانت میذارم، از اون 3 سانت میذارم. به این ترتیب مشکل کمبود پارچم رو هم با این حالت برطرف میکنم. از اینجا 1 سانت میذارم از پایین و از قسمت مش 3 سانت. گاهی اوقات مجبوریم که یه سری چیزا در بیاریم، تکنیکایی از خودمون ابداع کنیم که بتونیم کمبود پارچه رو جبران کنیم. همونطور که گفتم این کارا رو فقط برای خودتون بکنید، برای مشتری خودتون رو اینجوری خسته نمی کنید. مشتری باید پارچه به اندازه بیاره. به این حالت دور تا دورش رو میکشم. خب برای این قسمت 1 سانت زاپاس دوخت میذارم، برای تیکه بالای این رو هم 1 سانت زاپاس دوخت میذارم. خب اما برای تیکه پایینش یادتون باشه حتما باید 3 سانت زاپاس دوخت بذارید. این تیکه هم که ببینید دورش رو میکشم. خب بعد 3 سانت پایینش رو بیشتر زاپاس دوخت میذارم، یعنی 3 سانت زاپاس دوخت میذارم که بعد وقتی میخوام وصلش کنم به آستری یادتون باشه این 3 سانت قراره برگرده. پس اینو همینجوری صاف ادامه ندید به سمت پایین اگر که مچتون به این حالت مثل مال من تنگ شده، بلکه به این حالت نگاه کنید، یه ذره به سمت بیرون ببرینش به این شکل. متوجه شدین؟ چون این قرار برگرده به سمت بالا، اگر که کوچیک باشه این قسمت کار میکشه. وقتی که آستینتون مثل مال من به سمت مچ اومده تنگ شده، یه مقدار به سمت بیرون، همون قدری که اینجا شیب داره این قسمت هم شیب داشته باشه. این رو یه رعایت کنید، چون قراره اون 3 سانت بچه برگرده بالا دیگه. درست شد؟ اینم از لبه آستین. خیلی خوب، این قسمت آستینم بذارم رو هم دیگه. میریم قسمت پایین تنه کارم ببریم.
بچه میبینیم مال من چقدر لب به لبه، فقط به خاطر اینکه هم پارچم 2 تیکه بود و همین که مجبور شدم که برش اضافه رو بزنم. در کل مال من پارچم 2 متر و 20 بود، ولی شما اگر خواستین برای خودتون بدوزین حتما 2 متر و نیم بگیرین و دیگه اون موقع مجبورم نیستید چون یک سر پارچه میگیریم مثل من کمرشو برش بدین، خیلی راحت تر میشه کارتون. خب از این قسمت هم ببینین تیکه پایین کار رو در میارم. از اینجا هم من اگر بشه انشالله یقه و کمربندش رو در بیارم، دیگه چیز دیگه ای نمیمونه دیگه انشالله. یقه و کمربند. جیبامونم که بچه فقط یه تیکه سرجیب لازم داریم چون جیب تو کاره، جیب بیرون نیستش. اینا رو هم برش بزنم. حتما یادتون باشه قسمت پایین کار ببینید چند بار تاکید کردم که یادتون نره قسمت پایین کار 3 سانت زاپاس دوخت رو میخواد. همه قسمت ها 3 سانت زاپاس دوخت میخواد. وقتی گذاشتید اول کار این 3 سانت زاپاس دوخت رو بذارید براشون، بعداً برید سراغ برش. همه تیکه ها قسمت پایینشون 3 سانت زاپاس دوخت میخواد وقتی که قراره ما آستری وصل بکنیم به کار. خب من این تیکه ها رو برش بزنم. موقع کشیدن یقه و بریدن یقه است. اگر که یقتون رو همون حالت، اگر یقتون حالت عادی بود یعنی مثل یقه ایستاده معمولی و بازش نکرده بودین، اندازه دور گردنتون بود، هر چقدر که دور گردنتون بود استفاده میکنید برای کشیدن یقه ایستادهتون. اما یادتونه من گفتم یقه رو یه مقدار بازش میکنم هم از پشت هم از جلو. پس در نتیجه الان برای این مدل یقه ما یقمون تا روی دگمه خورمون هم میاد چون بسته نمیشه قسمت بالش. اگر بسته میشد باید تا ابتدای دگمه خورمون میومد، اما چون بسته نمیشه مدلش یقمون طوریه که تا روی دگمه خورمون میاد. با 1 متر ایستاده ببینید به این شکل دور تا دور یقم رو میگیرم، هم یقه پشتم به اضافه یقه جلوم. بعد از اینکه اون مقداری که گفتم بازش کردینا برای رسم یقه ایستاده من احتیاج به مستطیل اولیه دارم. ببینید یه مستطیل اولیه میکشم. خیلی خوب است. خب دور یقه جلوم بچه ها بودش چقدر؟ 15. دور یقه پشتم بود 9. پس با هم میشه 24. درسته؟ 24. خب اول به اندازه دور یقه پشتم میام جلو و علامت میزنم. از این ابتدای خط به اندازه دور یقه پشتم اومدم جلو امتداد دادم و مابقیش رو برای دور یقه جلوم یعنی تا اینجا بشه 24 سانت. خب اینو به سمت بالا ببینید به این حالت دنیا میکنم. الان اندازه عرض یقه من 6 سانته بچه ها. پس از اینجا 6 سانت میام داخل، 6 سانت هم از اینجا میام داخل. از این اولش رو صاف میام ببینیم به این حالت برای قسمت پشت صاف میام. حالا بچه ها هر چی که گودی گردنمون بیشتر باشه، خب این قسمت باید گودیش بیشتر باشه. من الان اینجا 3 سانت میام بالا. چرا؟ چون باید بیاد بشینه توی اون گودی گردن دیگه. این 3 سانت رو بعدش هم یه 6 سانت میام بالا. خب این دوتا رو باید به این دوتا وصل بکنم به حالت اینکه بیاد به اینجا 0 بشه. ببینید گودیش رو باید به اندازه‌ای بذارم که انحناش رو پایینی هر چقدر که بود بالایی هم همونقدر باشه. ببینید الان این به این قسمت وصل بشه، اینم به این قسمت. درست شد؟ اینجا به اندازه تقریبا 3 سانتی متر اومدم بالا، این 6 سانتی متره، اینم 6 سانتی متره. خب از اینجا هم که یقمون رو به این حالت عمود میکنیم به سمت بالا. یقمون هم بچه ها اینجاش هلال نمیشه، این میشه یقه ما. حالا برای اینکه خوشگل‌تر هم بیسته
یه ذره به گردنمون نزدیکتر باشه میتونید اینجا هم یه لقیه نیم تا 75 بگیرید. اینجا درست شد. اینو میبرم. این میشه یقه ایستاده من برای این لباس و بعد دو تا از روش در میارم. دو تایی که در میارم بچه ها این قسمتش باید رو دولایه بسته باشه، وسط پشت دیگه دولایه بسته باشه. لقیشم بستم. این شد یقم. خب یقم رو بچه ها میارم میذارم روی پارچم. چون پارچه من بچه ها انقدر مونده دیگه اصلا نمیتونم از روی اریب در بیارم. من خیلی همیشه بهتون گفتم که اگر قراره دو تا یقه در بیارین یقه رویه رو حتما از روی اریب در بیارین. اما متاسفانه چون پارچمون خیلی کمه همینقدر مونده فقط میتونیم از روی راستا در بیاریم یقمون رو، نمیتونیم از روی اریب در بیاریم به این حالت. یادتون باشه خیلی وقتا بچه ها میان این پارچه رو به این حالت نگاه کنین چالا میکنن و اینو برش میدن. این کارو نکنید برای یقه، چون یکی از یقه هاتون از اون یکی بزرگتر میشه و بعد به درد سر میفتین. حتما جدا جدا ببرین. یه دونه از این ور میبرم، یه دونه از اون ور کار میبرم. این سمتش رو دولای بسته قرار میگیره این شکلی. یه چیزایی خیلی نکات ریزیه بچه ها، ولی وقتی رعایتش نمی کنید متوجه میشید که براتون مشکل ساز میشه. خب بچه اینو میتونم الان اینجا هم بندازم، ولی چون بلندیش رو برای کمربندم لازم دارم ترجیح میدم که از قسمت بالاش در بیارم، یعنی اینجا در بیارم که بلندی کار برای کمربندم بمونه دیگه. بچه ها چون یقه من لایی کوبی هم شده دیگه لایی برای یقه و این قسمت ها لازم هم نداره، اما شما میتونید لایی بدید. اگه خواستین به چرمتون لایی بدین از لایی مویی استفاده بکنید. لایی مویی های بیرون به اسم لایی مویی معروف هستن. لایی مویی کتی نیست، اسمش لایی موییه. خیلی راحت تر به چرم میچسبه و برای چسبوندنش اگر چرمتون به اتو حساسه، بعضی چرما به اتو حساس تره، اگر چرمتون به اتو حساسه برای چسبوندن اون قسمت هایی که لایی میخوایم بدین از کاغذ استفاده میکنی. یعنی کار رو میذارید لای کاغذ، لایی رو به همراه پارچتون میذارید لای دو تا کاغذ و به کمک کاغذ اون رو میچسبونید. اینم برای قسمت یقه ما. این قسمتش بچه‌ها موند برای کمرمون، برای کمربندمون ازش استفاده میکنیم که دیگه چیزی ازش نمونده الحمدلله. خب بچه برای آستری هم که الان آستری من سه قسمت، دو تا تیکه مال پشته، یه تیکه هم که کنار سجاف برای جلو. دو تا نکته مهم داره برش آستری. اولا که آستری پشتم رو ببینی رو دولای بسته گذاشتم، با اینکه پشت من برش خورده بود ولی دیگه وسط آستری تو پشت برش نمیدم. دومی که از لبه آستری ببینید از انتهای یقم وسطش به اندازه 3 تا 4 سانت رو دولای بسته فاصله میذارید، هم از پایین هم از بالا، برای اینکه یه پیلی وسط پشتمون رو آستری بدیم، برای اینکه آستریمون تو بدن راحت تر باشه. حالا بعد موقع دوخت بهتون میگم بعد چیکار کنیم. پس هم رو دولای بسته است، هم به اندازه 3 تا 4 سانت فاصله داره. نکته دومش اینه که هر چقدر پایین کارتون رو زاپاس دوخت گذاشتید پایین آستری هم همونقدر. یعنی اگر 3 سانت گذاشتید 3 سانت، اگر 4 سانت گذاشتید 4 سانت. حتما باید همون اندازه، یعنی در اصل رویه با آستری باید یک اندازه برش خورده باشه. به این حالت کم نذارید چون وقت ممکنه آسترتون بکشه. ببینید من الان تیکه پایین کارم رو 3 سانت زاپاس دوخت گذاشته بودم تو پرست، اینجا هم 3 سانت میذارم. دیگه نکته دیگه این نداره. دور تا دور آستریتون رو برش میزنید و همین میریم که دیگه برای انشالله دوختش رو شروع بکنیم. این هم قسمت دوم برش.
که خیلی ها از من پرسیدن که استاد ادامه داره آموزش. بله ما داریم مرحله به مرحله قدم به قدم جلو میریم که اگه کسی میخواد با ما همراه باشه بتونه همراه باشه. هر قسمتی هم که میذارم بچه ها لینک قسمت های قبل رو حتما میذارم توی دیسکریپشن، اگر ندیدین میتونید از اونها برید استفاده بکنید که بتونید این بارونی رو با ما همراه باشید و بدوزید.